تو داری چی کار میکنی؟ وسایلمو جمع میکنم. با اولین پرواز فردا صبح میریم مالزی. چرا فردا؟ اگه اینطوری یهویی بخوایم بریم خب خیلی درست نیست. مامان و بابا ناراحت میشن. فرح و عرفان هم همینطور. خیلی نگرانشی ها؟ نگران عرفانی. منظورت چیه؟ شما دوتا خیلی صمیمی نه؟ خیلی همو دوست داری. آره دوستیم. که چی؟ پس میرفتی با اون ازدواج میکردی. به عشقت میرسیدی. چرا با من ازدواج کردی؟ فقط تو وسایلتو جمع کن. من با تو هیچ جایی نمیام. مریم چی کار میکنی؟ این چه حرفیه که میزنی؟ دوباره اون حرف تکراری رو میزنی مریم. تصمیم آخر من همینه. این صورت مظلوم تو، نقش بازی کردن تو دیگه خیلی خوب میشناسم. تو چت شده مریم؟ تو فکر کردی من دارم نقش بازی میکنم آره؟ نه خیر نه مریم به من گوش بده. من نمیتونم اینجا ولت کنم و برم. من بدون تو هیچ جایی نمیرم. اصلا خجالت نمیکشی؟ با گفتن این حرفا و این تهمت ها خجالت نمیکشی؟ ای بابا من اون حرف رو که به تو نزدم. حتی برای عرفان. چرا اینو گفتی؟ باشه قبوله. من اشتباه کردم. حرفمو پس میگیرم. منو ببخش. معذرت میخوام. باشه دیگه تکرار نمیشه. خب بیا وسایلمون رو جمع کنیم. باشه فردا پرواز داریم. تو چی فکر کردی؟ که من حرفتو باور میکنم و به اون جهنم دوباره برمیگردم؟ تو به اونجا میگی جهنم؟ اونجا خونه من و خونه ماست. تو میخوای ازم طلاق بگیری؟ اصلا طلاق نده، چون دیگه برام مهم نیست. من دوباره بر نمیگردم و تصمیم آخر من همینه. نه کافیه. میخوام ببینم تو چطور دوباره بر نمیگردی. مریم پیشت التماس میکنم لطفا تصمیمتو عوض کن. لطفا پیشت التماس میکنم. اینجا چه خبره؟ شماها هنوز برنامه ماه عسلتون رو نچیدید؟ خاله جان واقعیتش اینه که من به عرفان اصرار کردم که مرخصی بگیره، اما اون میگه که بهش مرخصی نمیدن. چرا نمیتونه مرخصی بگیره؟ هنوز از مرخصی چند روز دیگه مونده. آها پس یعنی خودت نمیخوای که بریم ماه عسل؟ هیچ بهونه قابل قبول نیست. خانمتو باید ببری. به نظر میرسه دیگه هیچ بهونه‌ای نمیتونم بیارم، چون عروس و مادر شوهر هم دست شده. آره هم دست شدیم. راستش برای نرفتنمون یه دلیل دارم. خب چیه؟ نمیتونم مامانو اینجوری تنها بذارم و برم. پس خاله جونم با همون بیاد. دیوونه شدی؟ من دارم میگم شما دوتا با هم برین تفریح و بعد خودم هم باهاتون بیام. آخه مامان چطور میتونیم شما رو تنها بذاریم و بریم؟ من هیچیم نمیشه. میتونم تنها بمونم. زود برمیگردید. پس عزیزم بگو کجا دوست داری بریم؟ این وقت سال شمال قشنگه. پس شمال میخوای بریم؟ باشه من فردا میرم بلیط میخرم. نه الان نه. چرا؟ وقتی مریم و داداش احمد رفتن بریم. من میخوام تا وقتی اونا اینجان ما هم کنارشون باشیم. باشه. مریم چرا گریه میکنی دخترم؟ ببین اینطوری که من نمیفهمم مشکلتون چیه. حالا
هرچی هم که هست با صبوری و آرامش برام تعریف کن. هرچی از تو واضح بهم بگو دخترم. بابا اونجا چی؟ اونجا مریم دخترم، همه چی رو برای بابا تعریف کن دخترم. چرا میترسی؟ اونجا چه اتفاقی برات افتاده؟ به بابات همه چی رو بگو عزیزم. بابا اونجا شرایط طوری نیست که شما فکر میکنید. بابا من خیلی به سختی و خیلی زندگی مشقت باری میگذارم. مریم داره راست میگه دایجان. من بهتون همه چی رو میگم. نمیدونم چرا مامان همه چی رو ازتون پنهون کرد، در حالی که اون هیچی رو ازتون پنهون نمیکنه، همه چی رو میگه. نمیدونم چرا این مسئله مهمو بهتون نگفتی. دایجان، من ضرر خیلی بزرگی توی کارم کردم. ضررم انقدر بزرگ بود که همه ثروت ما از دست دادم. الان شرایط زندگیمون تو مالزی اونطوری نیست که قبلا بود دایجان. ولی این مسئله رو که آبجی بهم گفته، من میدونستم دایجان. مامان نمیتونه ازتون چیزی رو پنهون کنه. ببین مریم، شرایط خوب و بد برای ما آدم ها پیش میاد دیگه. توی کار و تجارت گاهی سود میکنیم، گاهی هم ضرر. و هر آنم ممکنه که وضعیت امروزمون رو فردا نداشته باشیم. دایی خیلی خوشحالم که شما اینو درک میکنید. ولی من اینو چطور به مریم بفهمم؟ تو چرا اینقدر ناراحت میشی دخترم؟ همه خانواده اونجا، هر اتفاقی بیفته برای همه میفته، همه چی درست میشه. آبجی هست، احمد هست. بابا احمد هر جور خواست من باش همکاری کردم. من اونجا دارم کار میکنم، خرج اون خونه رو من دارم میدم. با این وجود بازم روی من دست بلند میکنه. دایی جان، شما به من گوش بدید. اصلا خودتون فکر کنید. ضررمون انقدر بزرگ بود که ما همه چیمون رو از دست دادیم. اگه تو این شرایط مریم داره برای گذراندن زندگی بهم کمک میکنه، من بهش احترام میذارم. برام ارزش داره و کمکش رو فراموش نمیکنه. و اصلا اینطوری نیست که مریم همیشه باید کار بکنه. اصلا فقط تا وقتی که یه کار خوب پیدا نکنه همون کار میکنه. بعد از اون کارش استعفا میده. بهتون قول میدم. تو رو دختر من دست بلند کردی. رو مریم دست بلند کردی؟ به خاطر ورشکست شدنم خیلی ناراحت بودم. عصبی شده بودم. اون وقت رفتار اشتباهشو نتونستم دستم بلند شد. ولی فقط یه بار دایجان. بعد از اون دیگه دست بلند نکردم. به خاطرش 100 بار از مریم عذرخواهی کردم. بپرسید از خودش. اما کافیه دیگه. نه، منو که چند بار گول زدی، حالا میخوای مامان و بابای منو گول بزنی؟ تو چی میخوای؟ منظورت از این حرفا چیه؟ که من صبر و تحمل ندارم؟ من از پس مشکلات ریز و کوچیک نمیتونم بر بیام؟ تو رو اذیت میکنم؟ شکنجه میکنم؟ به همین دلیل تو رو من دست بلند کردی؟ جلوی مامان بابا میخوای نشون بدی من همچین آدمیم؟ عرفان، میگم ما نمیتونیم بریم مالزی. میتونیم بریم. چرا نتونیم بریم ها؟ درسته. پس برنامه‌مون رو با داداش احمد و مریم هماهنگ میکنیم. من که میگم اصلا با اونا بریم. واقعا؟ راستش من به احمد گفته بودم. برنامه خیلی خوبیه. و همین بهونه از گریه و زاریت موقع رفتنشون راحت میشیم. عرفان. باشه. پس من برای ویزای دوتامون اقدام میکنم و بعدش اونجا میریم و اونا رو سورپرایز میکنیم. باشه؟ باشه.
در ضمن عرفان برای فردا یه برنامه بذاریم. من که میگم داداش احمد و مریم رو با خودمون ببریم سینما. آره میتونیم ببریم. باشه پس من به مریم زنگ بزنم. مردی که روی زن دست بلند کنه آدم پست و بی ظرفیت چیه؟ به اعتماد کنید دی. اون مردی که روی زنش دست بلند میکنه به نظر من آدم ترسویه، ولی انسان جایز الخطاست. من از اشتباهم شرمندم. بهتون قول میدم دایی جان بعد از امروز بهتون فرصت شکایتون نده. و اگه دیگه دست روی مریم بلند کردم شما بیاید مالزی و دست منو قطع کنید. ولی دایی جان وقتی مریم مسئله بین زن و شوهر رو بهتون میگه پس منم از شما هیچی رو پنهون نمیکنم. باید بهتون بگم. خب بگو مریم، مگه مامان منو کتک نزد؟ جلوی تو دعوام نکرد؟ دایی جان برای اون مریم و فرز بچه‌هاش عزیزترن. مامان من از زبونش دخترم نمیفته، ولی این به آبجی شما و به مامان من بی احترامی کرد. بابا من هیچ اشتباهی نکردم. با وجود اون همه کار بازم منو تحقیر میکنن بابا. همش اونجا دارن به هم بد و بیراه میگن. مریم اگه تو اشتباه کنی خب معلومه که منم به تو میپرم، ولی اگه کسی در حق تو بدی کنه من همون کاریو میکنم که با نورالدین کرده بودم. نورالدین؟ بابا من بهتون میگم. خودم بهتون میگم دایی جان. نورالدین به مریم پیشنهاد دوستی داد. مگه یادت نیست چطوری دست و پای اونو شکستم و اونو پشت میلای زندون فرستادم؟ اینم برای دایی جان بگو. جلوی نورالدین دیگه کافیه. حداقل جلوی من از این حرفای ناپسند نزنید. احمد تو برو داخل. میخوام با مریم تنها بشم. باشه دایی جان. هر حرفی میخواید به مریم بزنید، هر چی هم میخواید بپرسید. شما بزرگ منید. هر تصمیمی بگیرید من قبول میکنم. بابا شما. ببین مریم، تو خودت توی همین خونه بزرگ شدی دخترم. نمونهش جلوی چشم خودته. یه بار نه بلکه 1000 بار به خاطر مسائل و نگرانی کارم به مامانت بی احترامی کردم و اونو دعوا کردم و اونم بدون هیچ دلیل که حتی تقصیری هم نداشته. اما تا به حال مامانت تو روم وایساده و جوابمو داده؟ اصلا حرفی جلوی من زده؟ تا به امروز اصلا به من بی احترامی کرده؟ تو خونواده دعوای کوچیک و درشت پیش میاد. مجبوری با صبوری تحمل کنی دخترم. احمد روی تو دست بلند کرد و کارشم خیلی اشتباه بود، اما در عوض تو به مادرش بی احترامی کردی. جلوی اون حتی من با صدای بلند حرف نمیزنم. تو چطور تونستی همچین کاری کنی؟ راستشو بگو مریم، من دلیل نرفتن تو نمیتونم درک کنم. بابا شما بهش بگین تنها بره. من بعداً میرم بابا. خب الان این که لجبازی شد. ببین مریم، من میتونم درکت کنم. میدونم الان چه روزای سختی رو تحمل میکنی. تو با اون ذهنیتی که اونجا رفتی شرایط اونجوری نموند. همه چیز به هم ریخت، ولی معنیش نیست که زندگی تو با دستای خودت خراب کنی دخترم. مریم عزیزم، زندگی مشترک چالش‌های خودشو داره. اگه بخوای تمومش کنی 1 ثانیه هم طول نمیکشه. اما من باور دارم تو نمیذاری که خون زندگی دست بره. حرفایی که الان بهت زدم خوب در موردش فکر کن.
چی؟ همه چی رو بهشون گفت؟ آبروی منو با خاک یکسان کرد. منم دست کم نگیری. برای هر حرفی که زد یه جوابی دادم. دایی جان کلن هنگ کرده. حتی یه جاهایی از شرمندگی خم شدم. وای پسرم، تو اونو نمیشناسی، من اونو میشناسم. اون داداش منه، اون دیگه دخترشو اینجا نمیفرسته. من نمیذارم اینجوری بشه. اون نمیذاره زندگی دخترش نابود شه. احمد، توی این توهم به سر نبر. مریم دیگه نمیخواد اینجا برگرده. میفهمی چی میگم؟ آره، کارشو تموم کن و خودت برگرد. اون آتیشی که توی درونم شعله ور شده، تا وقتی توی اون آتیش مریم رو نسوزونم نمیتونم به آرامش برسم. احمد، داییت داره صدات میزنه. زندهی مریم زندگی منه. اگه اونو از من جدا کنی من زنده نمیمونم. بیا داخل. بیا احمد بشین. چشم. احمد، ما با مریم حرف زدیم. مریم با تو به مالزی برمیگرده. اما اگه برنامه رفتن تو در 15 روزی عقب بندازی. باشه دایی جان، هرچی شما دستور بدید. دایی جان، من قبول دارم که یه سری اشتباهات کردم. حتما از یه سری حرفام خوشتون نیومده، ولی من بهتون قول میدم دیگه فرصت شکایت رو بهتون ندم. اینو میخوام به مریم بگم. مریم، من قبول دارم که شرایط خوبی ندارم، اما نگران نباش. خیلی زود شرایطمون عوض میشه. من بهت نیاز دارم. نمیدونم اونجا چه تصمیمی گرفته. احمد چرا به من یه خبر نمیده؟ به نظرم خودم باید بهش زنگ بزنم. نه نمیتونم. اگه جمالم کنارش باشه چی؟ احمد اون وقت نمیتونه حرف بزنه. چقدر اینجا بهش تاکید کرده بودم. حتما خودش همه چی رو خراب کرده. مطمئناً احمد همه چی رو خراب کرده. سعی کن درک کنی که هدف من چیه. ببین ریحانه، هیچ پدر و مادری نمیتونه غم فرزند رو تحمل کنه. نمیتونه تو مشکلات ببینتش. و تو که مادرشی حتما بیشتر از من ناراحت شدی. باید با آرامش به حرف مریم گوش میدادی. اونم ناحق نمیگه. میذاشتی اول احمد بره، بعدشون با اعصاب آروم میرفت. سعی کن درک کنی که هدف من چیه. ببین، جای شکر اینه که بچه‌های ما به شرایط بد عادت ندارن. فعلا یه خورده ترسیده. بهش زمان بده. خودش به مرور میفهمه. ولی جمال، مریم گفت که احمد مشکل رو یه جوری نشون میده که انگار بی اهمیته. اون بچه است، برای اون هر مشکلی بزرگه. دیگه هیچی نیست. ببین، آبجی اصلا ازش شکایتی داشته؟ گاهی چیزی گفته. این یعنی آبجی این چیزها رو میفهمه. به نظر من ما باید به اونها یه خورده زمان بدیم. من بهت قول میدم اگه 6 ماه 1 سال صبر کنیم کار کاسبی احمد اونجا خوب پیش میره. اگه خوب نشد میگم بیاد پاکستان. و خودت میدونی اون خیلی بهم احترام میذاره. هیچ وقت رو حرفم نه نمیاره. یه ذره پولامونو جمع کنیم اصلا خودمون دوتایی بهشون سر میزنیم. اگه اینجوری بشه که خیلی خوب میشه جمال. چرا نشه؟ اصلا چرا نشه؟ تو فقط دعا کن خداوند بچه‌های ما رو از همه مشکلات دور نگه داره. آمین. تا حالا باید فهمیده باشی
اون حرفی که توی دلم رو نمیتونم درست به زبون بیارم، برعکس حرف میزنم. مریم لطفا منو ببخش. ببین من اشتباهمو قبول دارم. اشتباه از من بود. نباید اون حرفا رو میزدم. به من نگاه کن. ببین من چقدر از اشتباهم شرمندم. برای آخرین بار منو ببخش. مریم بهت قول میدم که بعد از این فرصت شکایت رو بهت نمیدم. قول میدم. لطفا منو ببخش. از این به بعد خیلی هواتو دارم. بهت احترام میذارم. عشق میورزم. قول میدم. هرچی دلت میخواد به هم میگی، بعدش میای ازم عذرخواهی میکنی. چقدر این کار برای تو راحته. تهمت به اون بزرگی به عرفان زدی. اون شوهر خواهر منه و مثل برادر میمونه. خودم میدونم. ولی از این افسوس میخورم که تو چطور فکر کردی که من همچین تهمت بزرگی بهت میزنم. میدونم تو هیچ وقت در مورد عرفان همچین فکری نکردی و نمی کنی. میدونم. ولی مریم من وقتی اون حرفو زدم منظور بدی نداشتم. ببین من همیشه به مامانم میگم که خیلی دوستش دارم. سنارم دوست دارم. این عشق، محبت و دوست داشتن. وقتی این کلماتو استفاده میکنیم پس چرا فکر میکنیم فقط میتونه مفهوم بد داشته باشه؟ خیلی ناراحت شدم که راجع به من اینطوری فکر کردی. تو همسر منی. ناموس منی. من هیچ وقت نمیتونم راجع به تو همچی فکری بکنم. حالا بازم اگه دلتو شکوندم پس معذرت میخوام. منو ببخش. حالا پاشو. اصلا رو تو بشور و سرحال شد. و فردا هم با یه حال خوب جلوی مامان بابات برو. من به خاطر خودم نمیگم. دایی و زندایی خیلی ناراحت شده بودم. وقتی تو گریه میکردی من دیدم. توی چشماشون انگار یه غمی بود. این اتفاقا به خاطر من افتاده نه؟ وقتی اونطوری دیدمشون از خودم عصبانی شدم. پشیمون شدم که اصلا چرا اومدم پاکستان. میگم ای کاش تو رو با مامان میفرستادم. به خاطر من. دایی عزیزم. چشماش پر از اشک شد. یالا باش. سر حال باش. منم لباسمو عوض میکنم و میخوابم. برو عزیزم. صبح بخیر زنده. صبحت بخیر. چرا انقدر زود بیدار شدی؟ به اندازه کافی خوابیدم دیگه نتونستم بخوابم. من میرم صبحونه رو آماده کنم. نه زندایی. هر موقع مریم بیدار بشه منم باهاش صبحونه میخورم. دایی رفته؟ آره. همین چند دقیقه پیش رفت. احمد پسرم. جانم. مریم خیلی حساسه. خودم میدونم زندایی. من و داییت به تو آبجی اعتماد کردیم و این وصلت رو قبول کردیم. زندایی چرا این حرفو میزنید؟ یعنی از این وصلت پشیمونید؟ نه منظورم این نبود.
زنده شما مثل مادر منی. اگه بچه یه اشتباهی کنه مادر دعواش میکنه، نصیحتش میکنه. واقعا؟ خب که چی؟ بعدش دیگه نتونستم حرف بزنم که ببینم اونجا چه اتفاقی افتاده. مامان، به نظر من قبل از اینکه دایی یه تصمیم جدی بگیره، داداش خودش این ازدواج رو تموم کنه. همین دیگه، منم همینو بهش گفتم. ولی داداشت داره توی آتیش انتقام میسوزه. میگه اینجا میارمش، اونو زجر میدم و شکنجش میکنم. والا اینو داداش راست میگه. اون غلطی که مریم کرده باید حتما مجازات بشه. آره باید مجازات بشه، ولی اول از همه باید مامان و باباش به حرف احمد اعتماد کنن و اونو از خر شیطون پایین بیارن و کاری کنن که دختره اینجا برگرده. شاید دایی به خاطر مهرش نسبت به شما راضی بشه و مریم رو بفرسته، ولی زندایی مامان اون خیلی زرنگه، هر کاری از اون برمیاد. مامان شما اصلا نمیفهمین. من همه چی رو میفهمم. همه چی رو. چیزایی که تو نمیخوای بگی. اینم میفهمم که احمد داره ماسمالیش میکنه و جور دیگه ای میگه. بس مامان شما چرا هیچ اقدامی نمیکنین؟ چی کار کنم دخترم؟ چی کار کنم؟ تو رو اینجا نگه داریم و زندگی تو نابود کنی؟ اگه خدایی نکرده اونا. نه مامان، من همچین چیزی نمیخوام. فقط میخوام که توی اون خونه با احترام و آرامی زندگی کنم. خداوند آرامش رو نصیبت میکنه. احترامم به دست میاری. فقط یه خورده صبور باش. باید با صبر و حوصله زندگی تو بگذرونی دخترم. مامان من همه چی رو تحمل کردم، ولی اون اسم عرفان آورد و اسم عرفان آورد؟ اون چی گفت؟ مامان اون میگفت که عرفان منو دوست داره و حرفای خیلی عجیب و غریبی داشت بهم میزد. نه دخترم، خودت خوب میدونی که عرفان همچین آدمی نیست. اون به من و به بابا تو، به تو مهر و محبت یکسان داره. مامان خودم میدونم، ولی احمد عزیز دلم، مردا فقط محبت داداش خودشون رو درک میکنن. دوست داشتن یه مرد دیگه توی دلشون شک به وجود میاره. نمیدونم داره چی توی گوش دخترش میخونه. عرفان؟ الو، سلام عرفان. خدا رو شکر خوبم، تو چطوری؟ آره من که مشکلی ندارم، حالا از مریم میپرسم و بهت خبر میدم. باشه خداحافظ. کافیه دخترم، دیگه گریه نکن. من با احمد حرف میزنم و این سوء تفاهمو از بین میبرم. مریم عزیزم الان عرفان زنگ زده بود، میگفت حاضر شید میخوایم چارتایی بریم سینما. یالا بیا دیگه، حاضر شو. من نمیام. اون خیلی محترمانه درخواست کرد، من نتونستم نه بگم. باشه اگه نمیخوای بری خودت بهش زنگ بزن و خبر بده. چرا نمیخوای بری دخترم؟ برو دیگه، خوبه، یه حال هوایی هم عوض میکنی. فرح هم که میشناسی. اگه تو نخوای بری اونم برنامه‌شو به هم میزنی. نه زنده ای، من نمیخوام اونا برنامه‌شونو به هم بزنن. با علاقه زیادی حتما برنامه ریخته. مریم لطفاً بلند شو، حاضر شو.
زنده، من خیلی سرم درد میکرد. قرص خوردم، میتونم یه چایی هم بخورم؟ آره پسرم، الان میرم برات چای بیارم. مریم، لطفاً دیگه دعوای دیشب و فراموش کن. اگه ما نریم اونا خیلی ناراحت میشه. من نمیخوام برنامه‌شون به هم بخوره، واسه همین لطفاً برو حاضر شو.